بچه‌ها اسم من غزل، به کانال یوتیوبم خوش اومدید و به ولاگ جنگل بلیران خوش اومدیم. امروز با کیمیا اومدیم تور یک روزه. حالا تورش رو آخرش میگم طبق معمول، ببینم که اول خوبه یا نه. این یه توریه که من خیلی مدت طولانی باش سفر میومدم قبل کرونا، بعد خیلی کیفیتش اومد پایین، دیگه نرفتم باش سفر. حالا اومدم که کیفیتش رو بسنجم براتون. یه خوب بود بگم شما برید. بعد دیگه همین کیمیا هم که دوست خیلی قدیمیمه، ولی اولین باره که با هم دیگه اومدیم مسافرت. دیگه بریم ببینیم که چی میشه. صبحانمونم خوردیم، الان پولوریم سمت آمل جنگل بلیران، یعنی فکر کنم 3 ساعت دیگه ای راه داریم تا اینکه برسیم به خود جنگل. 2 ساعت هم قراره که پیاده روی باشه، ناهارمون هم تو طبیعته، بعدش برمیگردیم به سمت خانه. همین جنگل دشت های زیبا هم پشت من میبینین، کیمیا هم میبینید. به خیره به دشت بود، الان چیز شد دیگه. همین بریم ببینیم که چی میشه. سلام خوشحالم که باهاتون هم سفرم. من از 9 سالگی سفر میرفتم با خانواده، دیگه خودکفا شدم، مثل چند سالی خودم میرم. فقط وسایلی که میخواید بردارید، چیزی جا نمونه، اون چیزایی که مورد نیازتونه. خب بچه ها ما رسیدیم به منطقه بلیران. الان با مینیبوس اومدیم تا اینجا، حالا از مینیبوس پیاده شدیم و اینا داریم میریم به سمت خود جنگل. یه سری دوچرخه سوار هم هستن، خیلی هم شلوغه، ورودی هم داشت، نمیدونم چقدر. دیگه همین بریم داخل جنگل چون هوا خیلی گرمه، فکر کنم تا 30 درجه قرار برسه، هم نشون بریم میپزیم. حالا بریم ببینیم که چی میشه. خیلی مسطحه نسبت به جنگل‌های دیگه که به هر حال ارتفاع داره یا کف دره می‌خوایم بریم و مسیر پیمایش راحتی برای خانواده هاست. همه جز سن و سالی میتونن تو این جنگل بیان و قدم بذارن، هیچ محدودیت سنی نداره. در رابطه با جنگل‌های هیرکانی قطعا شنیدید. خب بچه یه توضیحاتی راجع به جنگل‌های هیرکانی دادن، بعد خیلی جالب بود. من خودم نمیدونستم که مثلا گیلاس و از گیل و اینا جزو چیزایی هن که جزو میوه‌هایی و درختایی هن که اضافه شدن به این بافت و جزو بافت قدیمی هیرکانی نیستن. همین این درختایی که میبینید بالا سر منن، اینا جزو بافت هیرکانی هن. الان هم بودن 1/2 مسیر رو رفتیم، حالا داریم میریم تا برسیم به چشمه های آب گرم. خب بچه ها رسیدیم به چشمه ها. الان این قسمتی که الان من توشم تو آب سردشه، اون بر چشمه آب گرمه که آبش گردیه، رنگش هم فرق میکنه. بعد این دوتا به هم دیگه میرسن اون قسمت و آب سرد و گرم با هم دیگه قاطی میشه دیگه، بهش میگن گرمارود. ولی خیلی باحاله دیگه، قشنگ مرز آب گرم و آب سرد رو میتونید ببینید.
بچه ها میبینین دیگه اینجا قشنگ آب گرمه داره میره، این آب سرده که به هم دیگه میخورن. اون بالا هم چشمش اون بالا. داریم برمیگردیم و من 4% بیشتر شارژ ندارم. گوشیم هم یه تیکه افتاد تو آب و شارژ قبول نمیکنه مثل طبق معمول در راههای برگشت و کیمیا داره بار میاره. من خوشحالم دیگه داریم میریم نهار بخوریم، بریم نهارم رو بخوریم و برگردیم. تور یک روزه هم حتی نبود، تور چند ساعته بود. یا باید خیلی عقب بیفتین از تور که آرامش رو حس کنید، یا باید خیلی جلو برید که آرامش حفظ کنید. این فقط نظر من نیست، منو بهم نگید مردم گریز. الان کیمیام همین نظر رو دارم. کیمیام دیگه با تور اوکی نیست. من هر کیو با خودم میارم از تور متنفر میکنم. بچه‌ها صدا رو گوش کنید، اگر بقیه البته حرف نزنن. خب بچه ها رسیدیم به بخش جذاب نهار. من نودلیت رو بردم، کیمیا کلاب داره سعی میکنه بازش کنه دیگه. بقیه هم نشستن دیگه نهار بخوریم. صدا که مهم نیست، مثل تبلیغ برم تو نودلیت. نودلیت الیت. خب بچه ها داریم استراحت میکنیم. ساعت 3 و 20 دقیقه باید را بیفتیم به سمت برگشت و واقعا گوشیم شارژ قبول نمیکنه. خیلی خوش میگذره. برمیگردیم. تمام شد راهمون. راه زیادی هم واقعا نبود، فکر کنم رو هم دیگه 4 ساعت رفتیم و اومدیم. ما از 11 داریم راه میریم، الان ساعت 4. 5 ساعت رفتیم و اومدیم، ولی واقعا میشد بیشتر وقت گذرون. خیلی با تور اومده بودیم دیگه، بودو اینجا رو عکس نگیر، اونجا رو نمون، الان دیرمون میشه. این بدبختی ها رو داریم تو تور، ولی در کل من واقعا از تور راضی بودم. اسم تورمون دالاهو بود. حالا میام آخر ولاگ توضیحاتش رو کلا میدم و اینا. ولی آره این هم بود جنگل بلیان. جذاب‌ترین چیزی که داشتش که مثلا تا حالا ندیده بودم همون چشم‌ها بودش که یه طرفش گرم بود یه طرفش سرد بود. واقعا تا حالا ندیده بودم و واقعا هم یه طرفش گرم بود یه طرفش سرد بود. دیگه همین. الان هم داریم این سوار مینی بوس شیم، بریم سوار اتوبوس شیم و برگردیم تهران. اینم کیمیا خسته، هم غزل داغون دیگه. همین بریم که بعدش من بیام جمع بندی کنم.
بچه تموم شد. حالا الان میریم تو ماشین جمع‌بندی. بچه ها ما کیمیا رو هم گذاشتیم، یعنی مامانم اومد دنبالمون کیمیا رو گذاشتیم دیگه، الان خودمون داریم میریم خونه. ما با تور دالاهو رفتیم، تور یک روزه دالاهو، جنگل بلیران. من برای این اولش اسم تور رو نگفتم که ما قبل از کرونا خیلی با دالاهو سفر میرفتیم و کیفیتش خیلی افت کرده بود. نه پذیرای خوبی داشت، نه محل اقامتش دیگه خوب بود و نه همسفراش حتی خوب بودن، یعنی کاملا تبدیل شده به چیزی بجز طبیعت‌گردی دیگه، طبیعت‌گردی نبود. ولی این سری که رفتیم خیلی من راضی بودم، یعنی من هیچ ایرادی نمیتونم ازش بگیرم. الان تو این مدت ما هم با یوتوپین رفتیم هم با کلوت. من یوتوپین که اصلا اوکی نبودم باهاش، کلوت ولی باش اوکی، ولی این حتی از کلوت هم بهتر بود. واقعا به نظرم خوب بود، پذیراییشون عالی بود، تور لیدر عالی بود، اینکه کارو چطوری جمع کردن و مثلا حمل و نقل و اینا همه چیشون خوب بود. قیمت تورم 700,000 تومان بود که درسته که شما باز بخواین بدون تور برین ارزون تر براتون میفته، ولی نسبت به پذیرایی که انجام دادن به نظر من حتی قیمتش هم میارزید، یعنی همه چیز به نظرم خوب بود. خود جنگل بلیران چیز خاصی نداره، یعنی تنها چیزی که برای من خیلی جالب بود همون چشمش بود که آب گرم و آب سرد با هم دیگه قاطی میشدن، چون من چنین چیزی رو مثلا ندیده بودم تا حالا. اونش برام خیلی جالب بود ولی چیز خاص دیگه ای نداشت که مثلا بخوام بگم یه جنگل عادی بود دیگه. ولی اگر تجربه طبیعت گردی ندارید برای شروع خیلی میتونه شروع خوبی باشه دیگه. همین، مرسی از اینکه تا اینجا همراه هم بودین، امیدوارم که لذت برده باشید و امیدوارم که توی ولاگ بعدی ببینمتون. لایک و کامنت و سابسکرایب بهتون نره. فعلا خدافظ.